میگن گریه افسردگیه، میگن روز دل مردگیه، میگن گریه افسردگیه، نمیدونن خبر ندارن حسین آغاز زندگیه. سینه میزن میگن روز دل مردگیه، میگن گریه افسردگیه، میگن بذار بگم میگن گریه افسردگیه، نمیدونن خبر ندارن حسین آغاز زندگیه. اتفاقا روزه دم به دم نشاط، اتفاقا گریه چشمه حیات، اتفاقا حسین کشتی نجات. ما پای همین پرچم دل خوش به تولایی، داییم با گریه به ساخلا تو لشکر زهرایی، با گریه این آتیش دل ما لا تبرد و ابدا. ای کشته کربلا، ای کشته کربلا، ای کشته لا تبرد و ابدا، یعنی خاموش نمیشه، سرد نمیشه. میگن بس قصه بس غم، میگن بازی شال و علم، میگن بس قصه بس غم، میگن بازی شال و علم، نمیدونن چه حالی داره پیاده 40 تا حرم، اتفاقا این قلب نور میده دلا رو، اتفاقا این شال میبره غما رو، اتفاقا حسین زنده کرد دلا رو. هر کی با حسین باشه سرزنده و آزاد است، شیعه تا حسین داره یک لشکر آماده است، یک این شعله های عذاب لا تبرد و ابدا. ای کشته کربلا، خسته نشی، برای سینه بزن و بگو حسین، سینه زن علی، جواب همشون باشه انشالله. هر سال بیشتر از سال قبل هیئت روزه گریه، میگن اینقدر عذاب واسه چی، سفر تا کربلا واسه چی، میگن اینقدر عذاب واسه چی، میگن اینقدر عذاب واسه چی، سفر تا کربلا چی، میگیم اصلا بدون حسین تپش تو قلب ما واسه چی، تپش اتفاقا این راه منتها به نوره، اتفاقا این شور معنی شعوره، اتفاقا حسین نغمه ظهوره، دل بسته دنیا نه ما دل به حرم
هستی این تنه بزنید بازم ما پای علم هستیم ما هستیم این آتیش دل ما لا تبرد و ابدا ای کشته کربلا دستت بیاد بالا صداش سینه بزن یه بار لا میگن روز مردگیه میگن گریه دل مردگیه میگن روز میگن گریه دل مردگیه نمیدونن خبر ندارن اتفاقا روزه دم به دم نشاطه اتفاقا گریه چشمه حیاته اتفاقا حسین کشتی نجاته ما پای همین پرشم دل خوش به تولایی با گریه بسار الله تو لشگر زهرایی تو هر که دارن هوس کرب و بلا اذنک یا الله